میگن یه پدری تو روستا دخترشو شوهر داد. به دومات گفت ببین، من دخترمو تو ناز و نعمت بزرگ کردم. چشم و دل سیره. هیچ انتظاری ازت ندارم. اون موقع رسم بود دختر رو با اسب میبردن خونه داماد. وقتی داشتن از رودخونه رد میشدن، پدر دومات داد میزنه میگه مواظب اسبا باشید آب نبرتشون. پدر عروس اینو میشنوه. میگه برگردید. حالا باید برای دخترم عروسی بگیرید، شیربها بدید، مهریه سنگینم بدید. کلی طلا بخرید تا رضایت بدم دخترم رو ببرید. خانواده داماد کلی هزینه میکنن تا پدر عروس راضی بشه که دخترشو بده. این سری که داشتن از رودخونه رد میشدن، پدر دوماد داد میزنه میگه بی خیال اس باشید. مواظب عروس باشید اتفاقی براش نیفته. میدونی مشکل از کجاست؟ آدما به بی‌توقعی شما عادت میکنن. از خودگذشتگیتون و وظیفه شخصیتون میدونن. هر چی بسازتر بیارزشتر. سازگاری با آدم سازگارش خوبه. برای هر کسی ارزشتون رو پایین نیارین.